به نام خداوند بخشاینده و مهربان. امید که همتون خوب باشین، وقتتون بخیر. امروز موضوعی را که میخوایم براتون به شکل عملی یک ویدیو براتون بسازم در رابطه با پنل انوتیشن و در این قسمت از طول تکست. در تکست ببینید ما دو گزینه داریم، یکی سینگل لاین داریم، یکی مولتی لاین تکست داریم. فرق سینگل لاین با مولتی لاین تکست چی است و چگونه ما میتونیم یک تکست در صفحه دراینگ AutoCAD خود ایجاد کنیم. کاری که میکنیم اولا ما سینگل لاین استفاده میکنم، روی سینگل لاین کلیک میکنم. خب سینگل لاین کلیک کردم، یک لفت کلیک میکنم در صفحه AutoCAD خود. بنان ما هایت میگه اسپسیفای که یک ارتفاع را میتونم مثلا به اندازه 10 اینچ. انتر. انگل 0 میتونم 0 درجه. بنان به این شکل خب لاین ما مشخص شد. در اینجا مثلا ما نوشته میکنم که پلیتکنیک یونیورسیتی و انتر میکنم. در قسمت پایین نوشته میکنم که دیپارتمنت آف واتر سپلای. خب این ببینید این در سینگل لاین من نوشته کردم، این تکست ما ایجاد شد. پس ما از این کماند میبرایم به این شکل است، پلیتکنیک یونیورسیتی و دیپارتمنت آف واتر سپلای. خب این ما نوشته کردیم، تونستیم بسیار به سادگی هایت دادم برش 10 اینچ و زاویه‌ش هم 0 درجه. این توسط سینگل لاین. خب در سینگل لاین شما ببینید قسمت اگر ما کرسر ماوس خود به پلیتکنیک یونیورسیتی ببرم، این به شکل جداگانه است و دیپارتمنت آف واتر سپلای این به شکل جداگانه است. یعنی هر دوشون به شکل یک ابجکت واحد نیست، به شکل جداگانه است. ما سلیکت کنم، جداگانه باید سلیکت کنم و این باید به شکل جداگانه سلیکت کنم. خب ما اگر یک لاین دیگه اینال ترسیم کنم، یک تکست دیگه ایجاد کنم، مخفف سینگل لاین است TEXT تکست. کلیک میکنیم انتر. اینال مثلا ما یک تکست دیگه ایجاد میکنم، باز ما لفت کلیک میکنم، باز از اسپسیفای هایت است. ما این دفعه مثلا هایتش میتونم 5 اینچ. انتر. زاویه‌اش 0 در نظر میگیرم. خب در این قسمت مثلا من نوشته میکنم که AutoCAD drawings نوشته کردم و از این کماند میبریم. خب این به این شکل نوشته شد. شما باز میتونید که در سینگل لاین رو میره اسکیل بتین، اگر میخواین بزرگتر بسین اسکیل بتین. باز وقتی که میخواین اسکیل بتین اولا سیلکت کنید SC شورتکت است بر اسکیل، این اسپیس کنین یا انتر. بعد از شما میتونید به مو سینگل لاین تا اسکیل بتین و بزرگتر یا خردتر بسازین. خب این کارو ما کردیم. این رو میبینیم به شکل جداگانه است. اگر اینجا ما انتر میکردیم یک تکست دیگه می داشتیم، او رو به شکل جداگانه یعنی به شکل سپریت میامد. ما دوباره این می تکست های خود نوشته میکنم، دوباره این را ترتیب میتونم ولی به شکل مولتی لاین، از مولتی لاین استفاده میکنم. خب اگر این بار از مولتی لاین استفاده کنم، میایم در قسمت پنل انوتیشن روی ازی کلیک میکنم و این دفعه مولتی لاین تکست انتخاب میکنم. در مولتی لاین تکستی که انتخاب کردم به این صورت میگم که در اینجا مثلا من نوشته میکنم KPU یا پیشتر چی نوشته کردیم پلیتکنیک یونیورسیتی، او رو دوباره من نوشته میکنم. خب ببینید به قسمت پایین آمد، اما پیشتر ما این مکمل در یک خط نوشته کرده بودیم. این رو میتونیم بزرگتر بسازیم یک کمی به این شکل. این رو میتونیم سمت راست کش کنیم و این یک خط مستقیم میشه و در یک خط مستقیم نوشته میشه پلیتکنیک یونیورسیتی. باز ما در پایین پیشتر هم انتر کردیم، نوشته کردیم دیپارتمنت آف واتر سپلای. این پایین آمد، خیلی کمی دیگه میره واسطتر میسازیم، واید میسازیم. خب این نوشته شد. در این قسمت نال اگر متوجه شوین، پیشتر ما روی پلیتکنیک یونیورسیتی کرسر ماوس خود می آوردیم، به شکل جداگانه بود، سپریت بود و دیپارتمنت آف واتر سپلای به شکل یک ابجکت جداگانه بود. اما در این قسمت ببینید کلا به شکل یک ابجکت واحد است، یعنی به یک شکل یک ابجکت واحد آمدم. اگر ما اینو ادیت کنیم، یک قسمت ادیت کنیم، میتونیم کلا ادیت میشه. ولی در اینجا ما باید جداگانه ادیت کنیم و رو جداگانه سیلکت دبل کلیک کنیم. و طریقه دیگه ادیت کردن هم است که شما روی از کرسر ماوس رو سیلکت کنین، باز رایت کلیک کنین و مولتی لاین تکست ادیت سر از کلیک کنین یا دبل کلیک کنین، تکست ادیت میشه. اما در سینگل لاین اگر باشه باز مجبور هستین جداگانه هر کدومش دبل کلیک کنین و جداگانه ادیت کنین. خب این تفاوت سینگل لاین با مولتی لاین است در تکست.
این حال یک طریقه دیگه ما داریم، ما میتونیم کنورت کنیم این سینگل لاین ما که است به شکل مولتی لاین تکست، به یک شکل ابجکت واحد خود ایرا کنورت کنیم، تبدیلش کنیم. پس چی کار میکنیم؟ یک چیز دیگه که قابل ذکر است، ما مولتی لاین تکست از پنل نوتیشن آوردیم، اکتیویت کردیم از مولتی لاین تکست. شارتکت داره مولتی لاین تکست، شما ام یو رو نوشته کنید دیگه، کلا به شکل خودش نوشته میشه. پس ام یو شارتکتش است، انتر، مولتی لاین تکست کماندش اکتیویت میشه. بعد سنفیتون سوال داشت از اینکه چگونه ما میتونیم که مولتی لاین تکست مثلا این بسیار وسیع است، واید سری ما چطور بتونیم خرد بسازیم؟ ساده است، این واید زیاد است. شما مثلا به شکل شاید در صفحه دراینگ خود بر بخورین که بسیار واید زیاد است. شما کوشش کنید با قسمتی که دراینگ تکست خود نوشته میکنید خردتر بسازین. مثلا در این قسمت ما کار دارم که نوشته کنم Department of Water Supply and Environmental Engineering. پس این ما ایرم فقط میگم که در 2 خط باشه، نیاز دارم خیلی، اما این رقم ایره واید میسازم تا فقط این 2 خط بیایه به شکل. خب ایره دبل کلیک میکنیم، سیلکت میکنیم، باز کمی گیت میکنیم به شکل. شما ایره میتونید به سادگی واید بود خردتر بسازین، نظر به تکست خود برابر بسازین. باز از اگر شما ایره سایز کلانتر نیاز داشتین میتونید که ایره اسکیل بدین یا اندازه چت بزرگتر بسازین یا خردتر بسازین. دیگه شما نظر به تکستی که نیاز دارین در موتی بعد معمول میتونین ایار بسازین. خب موضوع دیگه ای که ماند، چطور میتونیم کنورت کنیم سینگل لاین به مولتی لاین؟ طریقه سادهش است که شما نوشته کنین txt دیگه خودش میاد txt تو مولتی لاین تکست، یعنی تکست با مولتی لاین تکست کنورت میکنه. این انتر کنین، آبجکت خود سلیکت کنین و بعد از باز انتر کنین. پس این بار ببینین یعنی آبجکت ما به شکل یک آبجکت واحد شد. ما میتونیم که رویش دبل کلیک کنیم و این سلیکت کنیم و بعد از میتونیم این ادیتش کنیم. به شکل یک آبجکت واحد آمد، ولی پیشتر این شکل جداگانه بود، سپریت بود و یا به شکل سپریت بود. پس این هم تفاوت سینگل لاین با مولتی لاین و چگونه میتونیم که سینگل لاین با مولتی لاین کنورت کنیم. شورتکت رایش هم فهمیدیم و کلا مبحث تکست به این شکل بود. موفق باشین.